So امروز سوم جنوری 2022 هست و اولین خبر که کل کریپتو گرفته یک توکن امروز داره میاد بیرون، اسمش از صرافی بیتمارک که میدونی یه صرافی خیلی خوبیه. یک توکن امروز مده اسمش مسلم کوین. وایت پیپرش هم نوشته اگه این توکن رو بخری میری هیون، میری جنت. میگن بعد اینو بخرین چون حلاله توکنش. جالبه چون اصلا کلهم اولین باره که دیدم یه چیزی مثل این لیست شده، حالا توکنش نوشته مسجد میسازه و میبرد توی heaven. دیگه نمیدونم چیزی مسخری از این بیشتر ندیدم، اما whatever، جالبه چون یه صرافی لیستش کرد. That's why it's so interesting. باحاله. Anyways, let's keep it going. خبر دوم، یک ساعت پیش از خانوم هلن پارتس. سو این خبر، بیتکوین از نیو گولد فور میلنیالز، وارتن فایننس پروفسور سیز. سو دوستان میدونن که کسی دیگه طلا نمیخره. اگه تو این 10 سال پیش طلا شما گرفته بودین، الان تو ضررین. و نشون داده که حتی هم وارتن فایننس پروفسور داره میگه که برای میلنیالز، آدمایی که زیر سن 35 هستن، بهترین ارز همون بیتکوینه، چون بهتر از طلا هست و آرواش بهتره، سودش بهتره، همه چیزش بهتره. سو مردم دارن میرن دنبال بیت کوین. باز دوباره همون خبر که ادامه دادیم داره در موجب اینفلیشن میگه و بیلیونرهای دنیا خارج دارن میشن، یا دارن زودی خرج میکنن فیاتاشونو، یا دارن تبدیل میکنن به چیزهای دیگه. حالا تو این چند روز پیشا نمیدونم کی دیده، اما من داشتم دقت میکردم تو این وبسایت های دومینا، فکر کنم بالای 2 میلیون وبسایت هایی که رپ دارن به بازی متاورس و همین گیمینگ توکنز، یه شرکتی، حالا شاید چند تا شرکت باشه، همه LLC ها رو خریده. این LLC ها هم اسم قانونیه که مثلا مثال میزنم، این اسم سونی همیشه به اسم برای ما هست، حالا یه شرکت همجوری رفتن جوری الکی اسم خریده برای خودش، فکر کنم 3 میلیون دلار داده، حالا خیلیه همش برای اسم ساختن که کسی به هیچ عنوانی اجازه نداره این اسم رو استفاده کنه تو اینترنت، چون به اندازه قانونی مشکل براش میفته. اما جالبه چون کسی داره همجوری الکی میره وبسایت اسم میخره که LLC هاش دست خودش باشه. جالبه چون نشون میده چون تقریبا دیگه تو این 8 ساله، تو این دکید، فهم میکنم دیگه این LLC ها، این توکن ها، این همه متاورس توکن ها، یکیشون حالا تو چند تاشون برنده میشن موقعی که interoperability بیاد بیرون. حالا میریم برای آنچین دیتا. میریم برای آنچین دیتا و میخوام ببینیم که ها تو سورم چی چیزای مردم خریدن، که میبینیم که امروز نزدیک 900 تا بیت کوین خریده شده. حالا با 1200 تا، چون اگر رپ بیت کوین نگاه میکنیم 1200 تا امروز بیت کوین خریده شده. باز داره میگیم امروز ولیوم مده، مردم مدن تو سرکاراشون دارن کار میکنه و این هم جوابتونه که واقعا دارن امروز خرید میکنن. از اون طرفش هم نزدیک 26 هزار ایتریوم خریدن، نزدیک 100 میلیون دلار. اما حتی هم که حالا مردم یه ذره پولم امروز خارج کردن، اما نه زیاد، اونایی که حالا یه ذره امروز سود شدن، یه چند ارزای امروز مردم یه ذره خارج کردن، 150 میلیون دلار امروز خارج شده، اما از طرف بایننس 100 میلیون اومده، سو منفی 50 میلیون شده. الان هنوز هم ساعت 2 هست، میدونی این مثلا 5 میلیون هیچی نیست تو این فضا. از اون طرفش هم میبینیم که 2 میلیون دلار لینک خریده شده، نزدیک 12 میلیون دلار FTT، همون FTX امروز خریدن به ارزای دیگه که خریده شده، که انجین 1.5 میلیون دلار، CRV 7 میلیون دلار، میکر 1.5 میلیون، بات 7 میلیون، سوشی 2 میلیون، حالا به ارزهای دیگه
مثل وایفای 6 میلیون و کامپ هم 1.5 میلیون دلار امروز خریده شده. پس میبینیم که امروز واقعا شدیدن مردم دارن خرید میکنن، از پرایسشون هم معلومه که خرید دارن میزنن، حالا مردم دارن حقوقشون رو میگیرن. بذار این کادوهای کریسمسشون رو یه ذره پس بدن، پول بیاد تو دستشون، این فضا بیشتر تو این 2022 بیشتر منفجر میشه. Okay, it's gonna be very interesting, very quick, very amazing. حالا خبر کوینگکو که 24 ساعت امروز هست، که میبینیم که ارزایی که امروز بالا هستن همش اولمپوس 13% و مبارک باشه برای همه تو CRV امروز 10% پامپ کرده، 6 دلار و 65 سنت شده. واو شیت، that's a lot, that's very nice. مبارک باشه. کوسموس هم 9% سوده، اسموسیس 9%، یونی سواب 8%، چین لینک 8%، آوی 8%، تقریبا همه کوین ها 5-6-7-8 هم دیگه. حالا ضررهای مارکت کی هستن؟ مونرو 6%، کووکس فایننس 4%، سلو 4%، رون 4%، آوالانچ 3%، آرویو 3%، ایکومای 2%، دیگه کادنام 2%، دیگه حالا ارزایی که ضرر دارن زیر 5% هم دیگه اوکیه. حالا میریم برای مهمترین چیز امروز که چارت هست. چارت بیت کوین هست تو صرافی کوین بیس تو 4 ساعته. It's very interesting. اصلا نگاه کردنش very interesting. ببین چند تا پترن میتونیم برای از این بسازیم و هر راهی نگاه کنیم پترنش بولیشه. بذار بهتون توضیح بدم. میدونم که حالا منم نظرهای دوستانم نگاه میکنم، میبینم میبینم خیلی دوستان میگن حالا میتونه یه اینورس هد اند شولدر باشه، درسته، پترن بولیشه، واو very نایس. یا یه پترنی که دیگه خودم دیدم، زینشم پاک کنم، میتونیم ما یه آدم و ایو بسازیم. اوکی، آدم و ایو همون بایبل هست، این نک آدم، اینم نک ایو، که تقریبا اونم همون تارگتش همون بولیش هست برای بیت کوین. حالا فرق نمیکنه این وسن شولدر میخوای نگاه کنی، میخوای آدم ایو نگاه کنی، doesn't really matter که کدوم طرفی میخوای نگاه کنی، ایو ایز بولش پترن، از دو تا طرف داری نگاه میکنی. حالا آنچین دیتا هم امروز خوبه، سنتیمنت هم که امروز خوبه، سو ببینیم که مردم امروز یه ذره پوزیتیف شدن از طرف 2022 و پولای جدید که دارن وارد میشن و آف کورس ایجادای فاد در فیات سیستم که بیشتر دارن پول چاپ میکنن، که خوب نیست برای مملکت، مگه نه. So anyways, let's explain the charts for a little bit که بفهمید چه اتفاقی داره میشه. حالا به 4 ساعته الانش که داریم میبینیم، اگر همینجا ببنده میریزه به 46757 تا. حالا چند درصد میشه این؟ حالا نیم درصد دیگه ریز و ریز که نیم درصد بعد بریزه، چون حتی هم اگر ریختش میتونه حتی اقل هم یه سیمتریک تراینگل اینجوری هم بسازه. میبینی اگه بریزه به اینجا، میبینی تو این پترن میمونه. حالا اگه این پترن رو بشونه دیگه میریز از این طرف، اما هنوز هیچ چی نشده. داریم از این طرف میبینیم که 1 ساعت و 42 دقیقه دیگه مونده. بهترین کار اینه که به 1 ساعت الان نگاه کنیم که ببینیم دقیقاً میخواد چیکار کنه. I mean it looks kind of bearish، اما از این طرفش هم داره میگه ولیوم برام داره میمیره. اوکی، سو بهترین کار که ببینیم که برسه به اینجا، به این خط آبی اینجا، ببینیم از اینجا چجوری دفاع خودش رو میکنه. اگه خودش رو پرید دیگه دمینو ایتس ا کانفرمیشن، میتونه تریپل باتم ست اپ بکنه و از اینجا پرواز کنه. اوکی، اگر هم نشد دیگه دپنز اون به اون موقع، دیگه هنوز 2 ساعت مونده که ببینیم چی میشه. But it looks good. It looks fine for now. Looks fine for now. حالا میریم برای ایتریوم و USDT. بازار میبینیم که ایتریوم اوضاعش خیلی بهتره. آنچین دیتاش بهتره. 2 برابر بیشتر خریدار هست. 2 برابر آدم بیشتر دارن استفادهش میکنن. حالا برای ایتریوم من دارم به 1 ساعت نگاه میکنم، ببینم توی اسنینگ تراینگله. با حال اسنینگ تراینگلش، چون
straight away میدونیم که اینجا یه ریزیستنسی هست، میبینی straight away همیشه داره اینجا رو تست میکنه برای یه ریزیستنسی. این هم به یک ساعت هست، so میتونیم زودی این رو جوابش رو بهت بده. از اون طرفش هم یه ascending triangle هم ساخته که تقریبا دیگه تموم شده. از فردا دو شب و امروزه اول technically فردا صبح ساعت دو شب به یک ساعت تایم فریم یه جواب بهت میده که یا اینو میخواد بشکنی و بره بالا. حالا ما میخوام تایم فریم هاشو بکشیم یه ذره بالاتر، ببینیم که به چهار ساعته I mean والیوم مده بالا امروز. حالا والیوم اپتیک مده بکشمش به روزانه. I mean it does look like a reversal. حالا از اینجا resistance پیدا کرده. اگر این اینجوری اتفاق باشه حالا میتونی یه کاپن هندل هم بسازه، فرقی نمی کنه. ایو رگاردلس این پترنش هنوز بولیشه و حتی میبینیم امروز 100 میلیون دلار اتریوم کسی خریده. So it's all good. It's all good. بذار من دو دقیقه بکشمش به دوباره یه بار دیگه تو 4 ساعت تایم فریم. Again هر کدوم طرف داره میبینیم اوکی. حالا بازار میگم 140 دقیقه دیگه مونده، چون اینم اینجوری داره میشه چون تقصیر بیت کوینه. حالا بیت کوین داره میگه میخواد یه ذره کانسولیدیت کنه بریز به این قیمت. حالا این اوردی هر دو طرفش زده، so the next one has to be up. اوکی سو این اوکی. بذار بکشمش به نیم ساعت ببینیم پترن میتونه از اینجا بسازیم. Absolutely not. همش همون ascending triangle هست و میخواد از اینجا یه reversal بزنه. Strong uptrend هم ساخته و یه support در RSIش. Moving on. Let's go برای BNB. از خود صرافیش. اگرم اومد. Perfect, perfect, perfect. Okay. که میبینیم که BNB هم که همونجوری مثل pattern Ethereum شکلش. Ascending triangle ساخته، حالا یه resistance اینجا پیدا کرده، میگیم حداقل اینجا. بازار اگر این تو این 4 ساعت تایم فریم نتونست همین بالا بمونه میریزه به 21 EMAش که تقریبا حالا 5 دلار هست، هیچی نیست. همه هنوز تو این رنج گیر کرده. موقعی که ما میدونیم که دیگه از این رنج میاد بیرون، موقعی که 537 دلار رو یه 4 ساعته یا یه روزانه بالاش میبنده انو گواب. حالا حتی هم که این یه ذره ریخته زیاد والوم در راجبش نیمده. حالا یه ذره قیمت ریخته 0.2% نمید چی بذار ببینم 0.6% ریخته، اما زیاد والوم ازش هم نیمده که نشون بده که من واقعا میخوام دامپ بکنم از اینجا. Okay, it's very interesting که این اتفاق شده. حالا به عرض آخر ایدا با حاله resistance پیدا کرده از این descending triangle، بخشید از این descending channel. حالا میدونیم این falling channel usually is bullish هر راهی نگاه میکنه، اما امروز آقای چارلز هاسکینسون امروز توییت زده داشته معرفی شیت کوین میکرد. کام راکت، واو شیت، تو کل عمرم فکر نکردم چارلز تو عمرش یه شیت کوین معرفی کنه به مردم و توکنش هم پامپ شد. obviously دوستان که میدونم ما کام راکت رو حالا با یه عرض جوک معرفی کردیم پارسال، امروز خود چارلز هاسکینسون پروموتش کرد، گفتم برین 6000 دلار بخرین ازش. حالا زیرش هم داشتن کامنتاشو میخوندن، گفتم ما خریدیم همونجوری که نوشتی. شت کوینه، ارزشی نداره، پروژکت اسکمه، خودش هم نوشته، اما میگه اوکیه نجات بگیری. دیگه باحاله که این هم داره پروموت شت کوین میکنه، مثل که دنیا داره اینجوری میشه. حالا طرفدار کام راکته. I don't know. Anyways میبینیم که به 4 ساعته RSI. ببین اینو بعد بشکنه، واقعا راستش میگم اینو بعد بشکنه. حالا اگه امروز نکنه فردا بعد اینو بشکنه، چون دیگه داره چند بار این خط نارنجی اینجا رو داره میزنه. میبینی how many times از همون موقعی که ما فروختیم تو هم موجش دیگه برنگشت، چندین بار این خط اینجا داشته تست میکردش و واقعا میخواد بریک اوت کنه، اما هیچ کس نمیخره. چون اولش
دوستان که دنبال هستن میدونن که یه ایدا کانورتر داره میاد بیرون که تبدیل میکنه هر کوین ایتریوم رو به شبکه ایدا، اما اون دیلی شده که از طرف ایجایکس هم هست، دیلی شده، فکر کنم فوریه میاد. حالا ببینیم چی میشه، because it's meant to be very bullish برای کریپتو سپیس، اما هنوز نشده و هنوز نیومده بیرون، هنوز این بریک اوت نکرد. اما از اگه تو این پترن میبینین که یه ددلاین داره تا فردا، سو حداقل بعد بدید 400 تا از این خط بعد بیاد بیرون، و اگر هم نکنه دیگه we don't want to see what happens next. okay so میبینیم چی میشه. واقعا ایداد هیچ نظری خودش هم نداره. حالا میخوای بگی به اینجا میتونستی بگی یه W زده، فیل W بریک اوت، یه W هم اینجا بود، فیل W بریک اوت، یه اسن ترنگل با یه خط ریزیستنس، هنوز هم بریک اوت نکرده. اما بعد تو این چند روزه بعد اینو از این خط بیاد بیرون و بیرون این خط باشه که ادامه بده به تارگت های بالاترش. اوکی okay. سو اینم شد برای امروز دوستان.